بازا هر آنچه هستی بازا، گر کافر و گبر و بت پرستی بازا. این درگاه ما درگاه نومیدی نیست، این درگاه ما درگاه نومیدی نیست، صد بار اگر توبه شکستی بازا. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان بیننده و مخاطب، روزداران عزیز و گرامی، مهمانان ارجمند پروردگار یکتا، سلام بر شما، وقت همگیتان بخیر باشه. روزه و نمازها و طاعات عبادات شما قبول باشه. انشاءالله که در این ماه مبارک رمضان، در این شبهای با فضیلت و بسیار با خیر و برکت، لحظات را هم خلوتی داشته باشیم با خدای خیش، خالق خیش و معبود خیش. انشاءالله که در اون خلوتها هم در حق هم دیگر دعا بکنیم، در حق سرزمینمان دعا کنیم، کشورمان دعا کنیم، و انشاءالله همه این دعاها چه شخصی، چه فردی، چه اجتماعی، چه در حق هم دیگر، همه مستجاب شده و دنیای ما، کشور ما انشاءالله گل و گلزار شده. به امید آن روز برنامه فعلی از ضیافت نور را آغاز میکنیم و در خدمت شما هستیم تا زمان افطار. و امروز خوشبختانه در خدمت خانم محدثه حسینی، یک تن از آگاهان امور دینی قرار داریم و در مورد اهمیت و ضرورت توبه صحبت می داشته باشیم، و بعد از او در خدمت قاری عزیز هستیم که باز معرفی می کنیم و در خدمتشون خواهیم بود. خانم حسینی سلام بر شما، طاعات عبادات قبول باشه، خیلی خوش آمدین. در آغاز لحظات رو در خدمت شما هستیم، اگر سلام و کلامی با عزیزان بیننده باشه و بعد از او می پردازیم به بحثی که بیشتر خدمت عزیزان بیننده یادآوری کردیم. سلام عرض احترام دارم خدمت شما و خدمت همه بیننده های تلویزیون راه فردا و برنامه ضیافت نور. انشاءالله که طاعات و عبادت همه ایمان قبول درگاه حق باشه. الهی آمین، الهی آمین. تشکر خانم حسینی، خیلی خوش آمدین در این برنامه. در خدمت شما هستیم در مورد توبه، چیزی که همه به اون نیاز داریم. چون انسان جایز الخطا است و ممکن است کارایی کرده باشه، خطاهایی سر زده باشه و نیازمند توبه هست و نیازمند بخشش و آمرزش از طرف خداوند متعال. و این توبه چه خوب است که در سنین جوانی و مقطع زیبای عمرمان صورت بگیره، و گرچه در همه ایام و سالها و مقاطع مختلف عمر اگر صورت بگیره که ارزشمند است، و خداوند متعال هم به صراحت فرموده ان الله يحب التوابین و يحب المتطهرین. پس در آغاز صحبت و کلام اگر لطف بکنین تعریف از توبه داشته باشین و بفرمایین که منظور از توبه چی هست. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند متعال رحمان و رحیم و توبه پذیر هست. ما میتونیم میره بگیم که توبه یکی از الطاف الهی و یکی از محبت‌های الهی برای انسان هست. زمانی که انسان یک گناه را انجام میده، بله، یک جاده بازگشت برای انسان ایجاد میشه. بر ای که زمان انسان خطا میکنه و پی ببره به خطای خودش که من اشتباه کردم، در قسمت گناهی را کردم، راه بازگشت داشته باشه. و توبه همتی هست برای همه بشر و با ارزشترین همتی است که خداوند برای انسان ها قرار داده. در حقیقت توبه ندامت و پشیمانی هست، پشیمانی از گناه. اما لازمش این هست که انسان تصمیم بگیره، یک تصمیم جدی که این گناه را در آینده ترک بکنه و دیگه این گناه را در آینده انجام نده. و ما فعلا در ماه مبارک رمضان هستیم، ماه توبه و انابه هست. ماه مبارک رمضان ماه استغفار، ماه دوری از گناه، و ماه هست که ما میتونیم به خدایمان نزدیک شویم. آنهایی که در زندگی خودشان آلودگی هایی داشتن میتونه با روزه گرفتن بلکن. و جسم و روحشان حیات دوباره ببخشن. مثل همینی که ماه رمضان تمام میشه و ما مثل کودکی باشیم که تازه به دنیا آمدیم. قطعاً. با استغفار و مغفرت و توبه کردن، چون فرصت خیلی خوبه ماه مبارک رمضان. خانم حسینی درست میگم؟ یک فرصت واقعا بی‌نظیر و خیلی استثنایی هست که برای همه ما، بازم توفیق داشتیم که ماه رمضان دیگری را تجربه بکنیم، روزه بگیریم، طاعات عبادات داشته باشیم. حالا در مورد اهمیت توبه اگر کمی صحبت بکنیم که چه ضرورت داره، ماش مچه را باید توبه بکنیم و چقدر اهمیت داره، ضرورتش و اهمیتش چگونه هست؟ روایت دارم از امام محمد باقر که می فرماید زمانی که ماه رمضان فرا می رسه، خداوند
فرشتگان را موکل انسان ها قرار میده در روی زمین، میگن شما برای بندگان روزدارم طلب استغفار بکنین، یعنی شما از ما بخواین که بندگان ما ببخشم. بله. چقدر زیباست که ماه رمضان فرشتگان به خاطر روزداری ما طلب استغفار از خداوند میکنه. یعنی یک امر خیلی مهم و با ارزش هست و هر روز از ماه رمضان که میگذره فرشتگان برای ما طلب استغفار میکنه و زمانی هم که ماه رمضان تمام میشه فرشتگان برای ما بشارت میده، ای بندگان روزدار خداوند، برای شما بشارت میدم که همه شما بعد از اینی که یک ماه روزه گرفتین از طرف خداوند آمرزیده شدین. بله. و ما متاسفانه اشخاصی را هم داریم که زیادتر اوقاتشان را میگذرانن بیهوده، اصلا کارهای انجام میدن که بیهوده هست و عقل چون این دستور میده به ما که هر کاری که دارای منفعت باشه ما انجام بدیم و کاری که دارای منفعت نیست انجام ندیم. پس ماه رمضان بهترین فرصت هست که ما بیاییم خودمان را اصلاح بکنیم، رفتارمان را اصلاح بکنیم و متوجه کردارمان، رفتارمان، اعمالمان باشیم. امام علی علیه السلام میفرماید که در خطبه پیامبر گرامی اسلام رو کرد به ما و فرمود ماه مبارک رمضان ماه برکت، ماه نعمت، ماه آمرزش گناهان هست. ماهی که ساعاتش برتر از ساعات‌های دیگه هست. ماهی که روزهایش برتر از روزهای دیگر هست. یعنی ما متوجه این میشیم که وقت ساعت‌های ماه مبارک رمضان با ارزش‌تر از ساعت‌های دیگر روزهای ما هست، چرا استفاده درست نکنیم؟ چرا به خودمان نیاییم؟ هیچ انسان مسئول از لغزش‌ها و خطاها نیست. هر انسانی متوجه خودش اگر باشه میبینه در روز چقدر لغزش ها داره و چقدر خطا ها داره و بیاییم در سال ببینیم یک ماه، ماه مبارک رمضان روزه میگیریم، ما لغزش های 11 ماه خودمان را جبران میکنیم با استغفار و توبه، در صورتی که خود ماه مبارک رمضان ماه توبه و انابه هست. همینطور است. خود حضرت پیامبر گرامی اسلام میفرماید و هو شهر المغفره، ماه مبارک رمضان ماه مغفرت هست، ماه توبه هست، ماه آمرزش گناهان و رهایی از عذاب و عقال الهی هست. بله. و باز هم در ادامه می فرماید و هو شهر الانابه. انابه را اگر تعریف بکنیم دارای معانی متعدد هست. اما در اینجا توضیح بدین بفرمایید. بله. اما توبه در اینجا یعنی پیوسته و پی در پی با قدم های طاعت و عبادت به سوی خداوند حرکت کردن. یعنی حضرت می‌فرماید ماه رمضان ماه توبه و انابه هست، ماهی هست که انسان‌ها با قدم‌های محکم و استوار مثل روزه، تلاوت قرآن کریم، عمل به قرآن، تدبر در قرآن و قدم مهمتری که تمرین ترک گناه هست، این مجموعه یک قدم با سرعتی هست که انسان ها در یک ماه انجام میده و از دنیای پرتلاطم شیطانی و دنیای پر از فساد و دنیای پر از جاذبه های گناه به سوی خداوند حرکت میکنه و یک ماه تمام را روزه میگیره با استغفار، با مغفرت، با توبه کردن از گناهانی که انجام داده. بله. و زمانی که این ماه هم تمام میشه خداوند متعال برای بندگانش عید را میگیره و جعلت هو للمسلمین عیدا، یعنی خداوندا تو بعد از ماه رمضان عید را برای ما قرار دادی. عید یعنی ای که ما همه چیز را نو میکنیم. انسان هم در آخرین روز از ماه مبارک رمضان نو و تازه میشه، مثل که در ماه مبارک رمضان تازه متولد شده باشه انسان، آری از همه گناه ها و نقص ها در زندگی. چقدر زیبا. اینا همه منوط و مشروط به اینه که ما از این ماه استفاده نهایی را ببریم. بله. تا اون تولد و حیات دوباره را بچشیم، لذتش را درک کنیم. اینا بنابراین خب پس در مورد اهمیت توبه فرمودین که خیلی از اهمیت بالایی برخوردار است، چرا که ما ضرورت داریم به توبه. بله. به عنوان انسان و به عنوان یک موجودی که دچار لغزش و خطا میشه. حالا در قرآن و سنت در آیات روایات چگونه آمده توبه؟ چقدر تأکید شده؟ از جمله موضوعاتی که در قرآن و در روایات تاکید فراوانی روی صورت گرفته همین توبه است. توبه در قرآن با اسما و معانی دیگری هم آمده که هم نسبت داده شده به خداوند و هم نسبت داده شده به بندگان خداوند. بله. در واقع حقیقت توبه در بردارنده حال، عمل و آینده است و اولین شخصی هم که توبه کرده حضرت آدم علیه السلام و همسرش بوده.
انسانی که به غفلت به سر میبره و در مسیر هولناک در مسیر حرکت میکنه که خطرناکه برای خودش، در مسیری که گناه انجام میده، در مسیر هلاکت گناه که از آثار شوم گناه که همان نعمتهای الهی باشه که سلب میشه ازش و کوتاهی عمر باشه و همه اینها را انسان میچشه در مسیر گناه، در مسیری که واقعا بیخبر و غفلت به سر میبره. اما هیچ انسانی از گناه مسئول نیست، هر انسان گناه را انجام میده و خداوند هم درهای رحمت خودش را که همان در توبه باشه برای انسانها گشوده. یعنی میگه تو اگر توبه شکستی باز هم بیا، بله. باز هم اگر بارها گناه کردی باز هم خدای آمرزنده ای هست که توبه تو را میپذیره. و اینجا هست که روایات زیادی هم داریم که تأکید میکنه که توبه بکنید، خداوند توبه پذیر هست. امیرالمؤمنین علی علیه السلام میفرماید دلها را از چرک گناه پاک بکنید شما و توبه بکنید به سوی خداوند تا حسنات و تمام پاداش های خداوند شامل حال شما شود. و همچنین سوره بقره آیه 37 میخوانیم فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیه انه هو التواب الرحیم. اینجا هست که هم آیات و هم روایات زیادی داریم که تأکید کرده بر اینه که انسان باید توبه بکنه. بله، چقدر زیبا به اون نکته که اشاره کردین که خدا همیشه همواره پذیرای توبه بندگانش هست و مشتاق و مایل هست که بندگانش رجوع بکنه. اگر خطای از او سر زد، اگر اشتباهی انجام داد، بازم این درگاه درگاه ناامیدی نیست. صد بار اگر توبه شکستی بازا. حالا بالاخره زندگی هست، فراز و فرود داره، مشکلات داره. چگونه چی کار میتونیم بکنیم که یک توبه واقعی داشته باشیم، انجام بدیم؟ نیازی نباشه که صد بار هی دوباره رجوع بکنیم. توبه واقعی چی هست؟ چگونه به اون میتونیم دست پیدا بکنیم؟ گناه و معصیت مانند لجنزار متعفن هسته که انسان هر قدر فرو بیره نزدیک به نابودی خودش میشه. اما توبه و تصمیم جدی که انسان برای ترک گناه خودش میگیره، بله. و شتاب میکنه به سوی رحمت حق تا به پروردگار خودش را برسانه، یک در رحمت به سوی انسان ها. اما توبه واقعی توبه ای هست که انسان دوباره بر نگرده به سمت همان گناه. زمانی که انسان یک گناه را انجام میده دوباره برگشته همون گناه را انجام داده، خب توبه واقعی نبوده. بعض موقع هست که انسان از ترس یا هم از عذاب وجدان توبه میکنه، ولی دوباره رجوع میکنه به سوی همون گناه. توبه واقعی توبه هست که انسان بر نگرده دوباره سمت همون گناه و اعمال زشت و ناپسندی را که انجام میده ترک بکنه و در پی اصلاح سازی اعمال و رفتار خودش باشه. بله. یکی از نکته های بسیار مهم در این راه استعانت از الطاف و عنایت خداوندی هست. بالکل. خداوند متعال آنهایی را که از واقعی بودن توبه خودشان مطمئن هست و واقعی توبه میکنه برایشان بهش را وعده میده. میگه اگر تو واقعا توبه بکنی و توبه تو واقعی باشه و بهش را برای تو وعده میدم. مثل آنهایی که توبه میکنن و دوباره باز هم سمت گناه میرن، ولی توبه باشه از دل و جان، توبه باشه نه از اثر ترس، نه از اثر عذاب وجدان، توبه ای که منتهی نشه دوباره انسان برگرده به سمت همان گناه، توبه ای که انسان ببینه خداوندی که این بار توبه مرا پذیرفت دوباره سمت گناهی نرم که خداوند از اون منع کرده و در همه حال حاضر خداوند را ببینم و هیچ گاهی دوباره مرتکب گناه نشم. بله، پس میفرمایید که این توبه واقعی نه خیلی سخت است نه خیلی آسان. بله. اما یک تعهدی در این میان مطرح است که وقتی با خدای خیش عهد میبنده که ما توبه کردیم، اما متعهد میشه که دیگه این کار انجام نمیده. بله. اگر او را انجام داد که بازم توبه واقعی نبوده. بله. پس بنابراین اینجا مهم است این نکته مد نظر قرار داده شود که وفاداری به عهد و پیمان خود باشیم، چرا که خود خداوند متعال هم این نکته رو به صراحت بیان فرموده، یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود. بله. درست میگم؟ باید وفادار به عهد و عقد و پیمانی که میبندیم باشیم، چرا که مهم است این مسائل. پس بنابراین خیلی مهم است که این نکته فراموش نشه برای هر عزیزی، هر بنده خدایی که میخواد توبه داشته باشه، سعی کنیم توبه واقعی انجام بدیم. خب چه آثاری میتونه
روی زندگی انسان به جا بگذارد توبه چه برکات را میتونه برمغان بیاره؟ خب آثار توبه هم میتونیم از جهت معنوی بررسی بکنیم و هم از جهت مادی. از جهت معنوی که بررسی بکنیم، یک رحمت و مغفرت هست. اولین آثار معنوی توبه رحمت و مغفرت هست. خداوند متعال در سوره نساء آیه 110 میفرماید و من یعمل سوءا او یظلم نفسه ثم یستغفر الله یجد الله غفورا رحیما. میگه اگر تو گناه کردی، به نفس خودت هم ظلم کردی، باز هم من گناهتون رو میبخشم، به شرط اینی که تو استغفار بکنی. اگر تو استغفار بکنی، من گناهتون رو میبخشم. و یک روایت هم داریم از معصومین علیهم السلام که میگه التائب من الذنب کمن الذنب له. میگه کسی که توبه میکنه، یعنی تائبی که توبه کرده، همانند کسی هست که گناهی نکرده. این رحمت و مغفرت خداوند هست برای کسی که توبه میکنه و آثار توبه رو مشاهده میکنه. و دومیش گسترش مغفرت و رحمت الهی هست در زندگی شخصی که توبه میکنه. و سومیش تنویر و صفای دل هست. یکی از آثار مهم معنوی توبه ای هست کسی که توبه میکنه نقش بسزایی در زندگیش داره، شستشوی روح و جسمش هست، صفای دلش هست، که پیامبر گرامی اسلام هم ضمن حدیث زیبایی میفرماید که قلوب آدمیان هم مثل فلزات به زنگار ویژه خودش مبتلا میشه و شما آن را با استغفار و تلاوت قرآن کریم صیقل بدید. یکی از آثار دیگری از توبه ای هست که انسان در امنیت و محافظت از وسوسه شیطان قرار میگیره. شیطان به عنوان دشمن دیرینه انسان و دشمن قسم خورده انسان همیشه در پی وسوسه و گمراه کردن انسان هست و برنامه ریزی میکنه جهتی که انسان را گمراه بکنه. اما انسان با صلاح توبه و با صلاح تقوا و ایمان میتونه که تمام دسیسه ها و وسوسه ها و برنامه ریزی های شیطان را به هم بزنه، خونسا بکنه. بله. در صورتی که انسان گناه میکنه، شیطان شادمان میشه از این گناه، ولی اگر انسان توبه بکنه، سلی محکم زده دوباره در روی شیطان، میتونه دوباره در راه و مسیر خودش به سوی خداوند ادامه بده و توفیقهای خداوند به دست بیاره. و آخرین مورد هم از آثار معنوی توبه ای هست که انسان توفیق به علم نافع پیدا میکنه. هر انسانی که گناه بکنه از توفیق علم و معارف اسلامی بهرمند نمیشه، ولی اگر انسان توبه بکنه، میتونه که در پرتو طلب توبه و تمسک به توبه و استغفار از این علوم و معارف اسلامی بهرمند شود. و امام صادق علیه السلام ضمن حدیث زیبایی میفرماید که هر انسان اگر در مدت دو ماه فقط در مدت دو ماه ذکر استغفار بکنه، خداوند متعال گنجی یا از علم یا از ثروت رزق روزی و قرار میده. چقدر عالی. با توجه به این همه آثار و برکات خوبی را که توبه داره بر ما، چه خوب است که از این وسیله عالی برای استغفار و اجابت دعا استفاده بکنیم. و اول خوب کاری بکنیم که اصلا نیاز به توبه پیدا نکنیم. اما از آنجایی که خانم حسینی هم تشریح کرد و بر همگان واضح و هویداست که انسان نیازمند توبه میشه، چرا که جایز الخطا هست، پس بنابراین توبه واقعی را در پیش بگیریم، انجام بدیم و مستفید شویم از این همه آثار و برکات. ناامید نشویم، همیشه از یاد خدا غافل نباشیم، نشویم و هیچ وقت از درگه الطاف خداوند، بخشش و مغفرت خداوند انشاءالله ناامید نشویم، چرا که بزرگ میگه ناامیدی کفر محض است. ای عزیز جانب قصر عمل آیید، راه مسدود نیست. خیلی ممنون و سپاسگزار شما هستیم خانم محدثه حسینی، آگاه امور دینی، که امروز لطف نموده و استدیوی راه فردا در برنامه ضیافت نور تشریف آوردین و صحبت‌های خیلی خوبتان همگی استفاده کردیم. در پایان اگر حرفی باشه، پیامی باشه، سخنی باشه که من نپرسیده باشم، میشه شریک بکنیم. خب فقط به عنوان یک پیام خیلی کوتاه و کلام آخر، اینی که لحظه ها، ساعت ها، روز ها، شب ها میگذره و ما اصلا متوجه گذر زمان هم نیستیم. چه زیباست که لحظه های من را منور بکنیم با آیات قرآن کریم، با ذکر، دعا و مناجات و راز و نیاز با خداوند. 11 ماه میگذره، همیشه میگذرانیم به خاطر مشکلات اقتصادی خانواده و هر آن چیزی که در زندگی ما وجود داره. و ماه مبارک رمضان ماهی است که خداوند برای ما یادآوری میکنه، تذکر میده که ای بنده، اگر 11 ماه لغزش ها و اشتباهات را
مرتکب شده، این ماه ماه هست که میتونی همه آنها را دوباره بسازی، جبران کنی. بله، بله، جبران خطاها را بکنیم شما. بعد بیاین در همین ماه مبارک رمضان، حتی اگر چند روزی هم که مانده استفاده ای داشته باشیم از ماه مبارک رمضان، از این فرصت استفاده بکنیم، با خدایمان راز و نیاز داشته باشیم، مناجات، دعا، استغفار، همه اینها در زندگی ما برکت، رحمت و نعمت هست. بسیار عالی، خیلی ممنون از پیام خوب ارزشمندتان و صحبت های همه جانبه‌ای که داشتین و تشکر میکنیم از شما عزیزان دوست داشتنی و محترمی که بیننده این برنامه از طریق شبکه راه فردا و صفحات مجازی متعلق به راه فردا بودین. تا کم مانده به لحظات ملکوتی از آن مغرب به افق کابل، تا چند لحظه دیگر در خدمت قاری عزیز ارجمند حارث بن نجفی قرار داریم تا آذان مغرب به افق کابل را هم زحمتش را بکشه و بعد از او برای همه از شما عزیزان مخاطب افطاری خوش و سعادت و سربلندی آرزومند هستیم. موفق و کامگار و پایدار باشید. خدایار و نگهدار همگیت. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن علي ولي الله، أشهد أن أمير المؤمنين علي حجة الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل، الله
اکبر الله اکبر لا اله الا الله لا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم.